تاریخ حاشیه سبز شمال کشور رو که نگاه کنیم، یک نکته بسیار جالبی رو میتونیم ببینیم. مردمان این سرزمین به شکل عجیبی و تقریبا در تمام طول تاریخ ایران تونستن استقلال خودشون رو حفظ کنن. یعنی چی؟ یعنی نه در دوران تیمور، نه حمله مغول‌ها و نه ورود عرب و حتی حکومت‌های باستانی ساسانیان و هخامنشیان هیچ وقت به طور کامل زیر نظر حکومت وقت نبودند و همواره یا نیمه مستقل بودن و یا استقلال خودشون رو تونستن حفظ کنن، به خصوص گیل‌ها یا گیلک‌ها. اما امروز میخوایم در مورد این اقوام کهن ایران صحبت کنیم. من مهدی زینعلی ام و اینجا استودیو شیاره. گیلان در شمال ایران از گذشته محل سکونت اقوام مختلفی بوده. اسم این سرزمین بر اساس روایت‌های گوناگون از واژه گیل به معنای مرد جنگجو مشتق شده. در متون پهلوی این اسم به اسم گلان و در زبان یونانی به شکل گلای در اومده. این سرزمین از شمال به دریای خزر و کشور آذربایجان، از غرب به اردبیل، از جنوب به زنجان و قزوین و از شرق به مازندران محدود میشه. مساحت گیلان 14,000 کیلومتر مربع و با جمعیتی بالغ بر 2.5 میلیون نفر یکی از پرجمعیت‌ترین استان‌های شمالی ایران محسوب میشه. جغرافیای طبیعی گیلان شامل جلگه‌های وسیع، رودخونه‌های متعدد و کوهستان‌های مرتفع از دیرباز تأثیر مستقیمی به زندگی مردمان اون داشته. بیش از 40 رودخانه در گیلان جریان دارن که از مهمترین اونها سفیدروده. سفیدرود به عنوان مهمترین رودخونه گیلان این سرزمین رو به دو بخش بیه پیش یعنی شرق رودخونه و بیه پس یعنی غرب رودخونه تقسیم کرده. در توضیح تاریخ گیلان، سپیدرود خیلی مهمه، چه در گذشته و چه در امروز. به نوعی شریان اصلی حیات تمدن‌های کوچیک و بزرگ اطرافش بوده. سپیدرود بزرگترین رود شمال ایرانه که از به هم پیوستن رودخونه‌های شاهرود و قزل‌عظون که در شهر منجیل به هم میپیوندن شکل میگیره و تا رسیدن به دریا عرض استان گیلان رو طی میکنه. البته گیلان رودهای مهم دیگه‌ای هم داره که شامل آستراچای، شفارود، چمخاله و خالکای هستن که در حیات اقتصادی و زیست محیطی منطقه نقش حیاتی دارند. مردم گیلان از اقوام ایرانی تبار هستند و به زبانهای مختلفی از جمله گیلکی صحبت می‌کنند. زبان گیلکی دارای دو گویش خاوری و باختریه. گیلکی از نظر زبانشناسی به شاخه شمال غربی زبانهای ایرانی تعلق داره و این زبان را هم خانواده تاتی، تالشی و کردی میدونن. جدای از این در بین اشعار بعد از اسلام به آثاری برمیخوریم که به گیلکی امروزی نزدیکه. همچنین در گذشته کسانی که ترانه‌های گیلکی می‌خوندن پهلوی خان نامیده می‌شدند. علاوه بر گیلکی، زبان تالشی در نواحی غربی استان، تاتی و کردی در برخی از روستاهای رودبار و ترکی آذربایجانی در برخی مناطق گیلان رواج داره. همچنین یک نسخه خطی ارمنی در سال 900 قمری خبر از وجود ارمنیان در گیلان میده. به نوشته اسماعیل رائین، شاه عباس حدود 27,000 خانوار ارمنی را از ارمنستان به مازندران گیلان کوچ داد تا به پرورش کرم ابریشم بپردازم که ما در ویدئوی ارامنه مفصل بهش پرداختیم و لینکش رو در توضیحات میذارم. علاوه بر اون، ارامنه در نهضت مشروطیت ایران هم نقش مهمی ایفا کردند و یپریم خان یکی از رهبران مشروطه‌خواه گیلان از همین جامعه ارمنی بود. اقتصاد گیلان همواره مبتنی بر کشاورزی، دامداری، صید ماهی و تولید ابریشم بوده. برنج و چای از مهمترین محصولات کشاورزی منطقه است و لاهیجان و رودسر از مراکز عمده تولید چای ایران محسوب میشن. و البته زیتون هم در شهرستان رودبار به صورت گسترده کشت میشه. با این حال گیلان فاقد منابع معدنی غنیه و صنایع اون عمدتاً به فراوری محصولات کشاورزی محدود میشه. امروزه گیلان اصلی ترین تولید کننده ابریشم ایرانه و حدود 80% تولید ملی این محصول رو در اختیار داره که بین 200 تا 400 تن در سال متغیره. در مورد قدمت گیلان و ساکنینش، یافته‌های باستانشناسی چیزهای جالبی رو نشون میدن. تمدن‌های 3000 ساله مارلیک و املش در گیلان نمونه‌ای خاص و باقی مونده از گذشته‌های این سرزمین و مردمانشه. در مورد خود واژه مارلیک دو نظریه مطرح شده. برخی مارلیک رو برگرفته از مار و لیک میدونن که اشاره به مارهای زیادی که در گذشته تو این منطقه وجود داشته داره. عده دیگه مارلیک رو برگرفته از قوم آمارت‌ها میدونن. آمارت‌ها در کنار تپوری‌ها و کادوسیان از مهمترین تمدن‌های حاشیه جنوبی دریای مازندران بودند. یه نگاهی به گنجینه‌ای که از این تمدن مدفون یعنی مارلیک بیرون کشیده شده بندازیم
متوجه میشیم که این مردمان قطعاً شکوه و عظمت زیادی داشتن. کارلیک از غنی‌ترین گنجینه‌های باستانی ایران محسوب میشه و اشیایی از طلا، نقره و سفال با ظرافت‌های هنری بالا از اون کشف شده که فکر میکنم یکی از زیباترین هاش همین جام طلایی هست که در تصویر میبینیم. و خیلی دقت کردم، واقعا این پختگی و مهارت در هنر رو کمتر جایی از تمدن‌های باستانی میشدیم. ظرافت این آثار به اندازه‌ای بالاست که حیرت زدمون میکنه و این فقط یک معنی داره و اون اینه که این مردمان به شدت نسبت به همعصران خودشون در هنر و صنعت جلوتر بودن. تاریخ این سرزمین از دوران باستان تا کنون با تحولات بسیاری همراه بوده. موقعیت جغرافیایی ویژه و طبیعت غیرقابل نفوذ گیلان این سرزمین رو در مقابل نفوذ خارجی ها حفاظت کرده. همونطور که گفتیم نشانه های تمدن در این سرزمین از هزاران سال پیش وجود داره. البته ما در مورد ماقبل تاریخ ناحیه جنوبی دریای خزر تو ویدئوی تاریخ مازندران بیشتر صحبت کردیم که لینکش رو در توضیحات میذارم. اما آمارت‌ها و کادوسی‌ها و کاسپی‌ها از قدیمی‌ترین اقوام این سرزمین‌ها هستند که ما اطلاعات کمابیشی ازشون داریم که قبل از شکل گرفتن حکومت‌های مرکزی و قدرت گرفتن آریایی‌ها در این مناطق به شکل خودمختاری سکونت داشتند. اما با روی کار اومدن مادها در ایران، آغاز اولین پادشاهی‌ها، گیلان منطقه‌ای نیمه مستقل باقی ماند. مادها که برای تسلط بر این منطقه تلاش می‌کردند، با مقاومت اقوام محلی روبرو شدند. در دوره هخامنشیان، کوروش بزرگ موفق شد برخی از اقوام شمالی ایران رو به اطاعت خودش در بیاره، اما اسناد تاریخی نشون میدن که گیلان هرگز به طور کامل تحت سلطه حکومت مرکزی قرار نگرفت. در زمان داریوش اول این منطقه به عنوان یکی از ساتراپ‌های ایران شناخته شد، اما همچنان با ساختارهای بومی خودش اداره میشد. حتی اردشیر دوم هخامنشی در یکی از لشکرکشی‌های خودش سعی در سرکوب کادوسیان داشت، اما موفق به شکست کامل اونها نشد. بعد از سقوط هخامنشیان و روی کار اومدن سلوکیان، گیلان از حملات یونانی ها هم در امان موند و همچنان به حیات مستقل خودش ادامه داد. در دوران اشکانیان، گیلان به عنوان یکی از پایگاه‌های مهم در برابر رومیان مورد توجه قرار گرفت. اشکانیان که حکومت غیر متمرکزی داشتند، اداره مناطق شمالی رو به فرمانروایان محلی میسپردند و همین امر باعث شد که گیلان همچنان نیمه مستقل باشه. با آغاز حکومت ساسانیان، سیاست تمرکزگرایانه این سلسله باعث شد که اونها تلاش کنند کنترل بیشتری به مناطق شمالی ایران داشته باشند. شاپور اول ساسانی گیلان رو تحت نفوذ خودش درآورد و این منطقه را به یکی از ساتراپ‌های تابع امپراتوریش تبدیل کرد. در این دوران دین زرتشت هم در برخی از مناطق گیلان گسترش پیدا کرد، اما عده‌ای از اقوام محلی فرهنگ و باورهای سنتی خودشون رو حفظ کردند. نوشته‌های تاریخی نشون میدن که گیلانیان و دیلمیان همواره به عنوان جنگجویانی قدرتمند در سپاه ساسانیان حضور داشتند و در جنگ‌های این سلسله به ویژه در برابر رومیان نقش مهمی ایفا کردند. با سقوط ساسانیان و حمله اعراب به ایران، گیلان هم مثل طبرستان یکی از معدود مناطقی بود که در برابر اشغالگران عرب مقاومت کرد. دیلمیان که در کوههای گیلان و مازندران ساکن بودند، به مدت 2 قرن در برابر نیروهای خلافت اسلامی ایستادگی کردند و مانع از ورود اونها به این منطقه شدند. در نهایت با گسترش تدریجی اسلام، مذهب زیدیه در بین مردم گیلان رواج پیدا کرد و بعدها مذهب شیعه 12 امامی جایگزین او شد. بعد از اون این منطقه تا قرن 15 و 16 میلادی تحت حکومت‌های محلی مثل کیاییان و اسحاقوندیان اداره می‌شد تا اینکه در نهایت صفویان موفق شدند این دو سلسله رو هم از میان بردارن و گیلان رو به امپراتوری خودشون ملحق کنند. اما تاریخ گیلان بعد از اسلام رو تو این ویدیو نمیشه جمعش کرد. داستان رشادت‌ها و نبردهای حکومت‌های محلی این منطقه از جمله دیلمیان و زیاریان و علوی‌ها مواردی هست که باید به طور مفصل راجبش صحبت کرد. یا مثلا در مورد وایکینگ هایی گفت که خودشون رو به سواحل گیلان رسوندن و یا حتی سالهایی که این سرزمین بخشی از امپراتوری روسیه شد. اینها همه مواردی هست که تو ویدیوهای بعدی حسابی در موردشون صحبت میکنیم. پس فراموش نکنید که ما رو سابسکرایب کنید و اگر این ویدیو رو دوست داشتید با دوستانتون به اشتراک بذارید. امیدوارم که از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه.